به نام خالق هستی، کائنات هوای شما را دارد. تبدیل ترس به ایمان، فصل اول، بخش 1. شما نیرویی پنهان در وجود خود دارید. وقتی 16 سالم بود دچار افسردگی شدم. در آن زمان نمیدانستم که علت افسردگی من چیست. با این وجود ترس، اضطراب و غمی که در وجودم احساس می کردم غیر قابل انکار بود. افسردگی خیلی موذیانه عمل کرد. سر و کله‌اش به یک باره و بدون هیچ علتی در زندگیم پیدا شد. در حالی که از حل مشکلم عاجز شده بودم، برای کمک به مادرم متوسل شدم. مادرم که خود دستی در مدیتیشن، یوگا و مراقبه داشت، راه حل خودش یعنی مدیتیشن را به من پیشنهاد کرد. او در حالی که سعی داشت مرا روی بالشت مخصوصی که برای یوگا از آن استفاده می کرد بنشاند، گفت مدیتیشن، راه حل مشکل تو همینه. مادرم تکنیک مانترای خودش را به من آموخت. سو دم هام بازدم، سو هام، و بعد به من توصیه کرد که دست کم روزی 5 دقیقه را به مدیتیشن اختصاص دهم تا از شر احساس افسردگی رها شوم. اما من به قدری افسرده شده بودم که برایم مهم نبود مادرم چه میگوید. هر چه میگفت میخواستم بدون چون و چرا قبول کنم و انجام دهم. لذا تمرین مدیتیشن را آغاز کردم. در کمال ناباوری طی مدت زمان اندکی احساس آرامش به من دست داد. این حال خوبی که بلافاصله پس از تمرین به من دست داد موجب شد تا باز هم برای انجام مدیتیشن به سمت آن بالشت مخصوص بروم. 2 هفته پس از شروع تمرینات مدیتیشن همراه با نامزدم به سفری 7 روزه در خانه‌ای ساحلی کنار دریا رفتیم. وقتی به آنجا رسیدم ناگهان برای لحظه‌ای 2 مرتبه دچار ترس و افسردگی شدم. به سمت نامزدم برگشتم و گفتم باید منو ببخشی، اما من باید مدیتیشن انجام بدم. بعد از آنجا به اتاق کوچکی که در طبقه 2 ساختمان قرار داشت و قبلا آن را ندیده بودم رفتم. در تاریکی اتاق روی تخت مرتبی که آنجا بود نشستم و مانترای خودم را آغاز کردم. سو هم، سو هم. من حتی نمیدانستم که مانترا چیست، فقط میدانستم چیز خوبی است و حال مرا بهتر می کند. سوهام سوهام. تنها در عرض 1 دقیقه نفسگیری و تکرار مانترا. اتفاق شگفت‌آوری رخ داد. ناگهان احساس کردم انرژی مطبوعی وجودم را گرم کرد. دستها و پاهایم مورمور شد و اضطراب و افسردگی به طور کامل از بین رفت. احساس آرامشی که به من دست داد بهترین حسی بود که تا به آن لحظه تجربه کرده بودم. من با منبع بسیار بزرگی از انرژی که تا به حال درک نکرده بودم همراه شدم. من انرژی درون خودم را پیدا کردم. این تجربه را به خوبی به خاطر دارم. انگار همین دیروز بود. همانجا بود که متوجه شدم توانایی اتصال به نیروی پرقدرت را دارم. نیرویی که بسیار فراتر از منطق عقلی و یا وضعیت فیزیکی بدن من بود. در طول زندگیم اولین باری بود که احساس آرامش می کردم. من از آن اتاق بیرون آمدم. از پله ها پایین رفتم و دوباره نزد نامزدم برگشتم. انرژی من بیشتر شده بود. چشمانم بهتر می دید و انگار روح تازه‌ای در وجودم دمیده بودند. او به من نگاه کرد و پرسید چه اتفاقی افتاد؟ چقدر تغییر کردی؟ من هم در پاسخ گفتم مدیتیشن انجام دادم.
من تمرینات مدیتیشن را ماه‌ها با دقت و انگیزه زیادی انجام دادم، اما درست زمانی که حالم از نظر روحی بهتر شده بود تمریناتم را رها کردم. من درگیر احساس امنیت، قدرت و هیجانی شدم که دنیای بیرون به من میداد. به خوشی‌های مادی و زودگذر دنیا خو گرفتم. برای رسیدن به عشق و امنیت روانی به روابط عاشقانه متوسل شدم. برای درک احساس رضایت و کمال به کار و حرفه‌ام پناه بردم و در نهایت برای تجدید حال خوشی که حین مدیتیشن داشتم به مصرف مواد مخدر روی آوردم. من در جستجوی سرمنشأ عشق الهی جهان مادی را جایگزین جهان معنویم کرده و به انرژی کائنات و کائنات پشت کردم. من به خاطر خطاهایی که برای یافتن آرامش و امنیت در جهان بیرون مرتکب شده بودم دوباره به قعر چاهی تاریک و عمیق سقوط کردم. دوباره دچار افسردگی شدم، اما این بار علاوه بر غم و اندوه، اعتیاد و احساس سرفکندگی هم به آن اضافه شده بود. یک روز صبح در حالی که اثر مواد و الکل از سرم پریده بود کف آپارتمانم نشستم و بار دیگر آن نیروی قدرتمندی را که روزی در درونم احساس کرده بودم فرا خواندم. بار دیگر به تکنیک مانترای مادرم روی آوردم و شروع کردم به تکرار سوهم سوهم. چیزی نگذشته بود که ناگهان خودم را با عشق همسو یافتم. گویی بالهای فرشته‌ای نامرئی مرا از سطح زمین جدا کرد تا به دور از هر گونه ترسی به من برای کشف مسیر تازه‌ای در زندگیم یاری برساند. بار دیگر راه نجات خودم را پیدا کردم. آن روز با خود عهدی بستم. تصمیم گرفتم که دیگر هیچگاه از منبع حقیقی عشق غافل نشوم. طی 10 سال گذشته من در مسیر بهبود ارتباطم با نیروی عشق گام برمی داشتم. بسیاری از افراد عشقی را که از آن حرف میزنم تحت عنوان خدا، روح الهی، ذات و حقیقت معنوی و یا بصیرت و آگاهی میشناسند. در فرهنگ واژگانی امروز ما بسیاری به آن کائنات یا کائنات نیز میگویند. من هم این کتاب از تمام واژگان یاد شده در قالب یک مفهوم واحد استفاده کردم. رابطه من با این منبع انرژی مهمترین دارایی من در زندگی است. بدون آن من قدرت و ارتباطم با عشق را از دست خواهم داد. برای همراهی با این منبع عشق و انرژی هر روز زمانی را به راز و نیاز، مدیتیشن، مراقبه و برقراری ارتباط عاشقانه با خودم و دیگران اختصاص می دهم. من عشق را برای خودم به عادت تبدیل کردم و مسئولیت جهانی را که با عشق خلق می کنم خودم بر عهده می گیرم. هر روز ارتباطات خودم را تقویت می کنم. شاید به همین دلیل است که حتی با گذشت 10 سال از شاگردیم در مکتب عشق هر روز میل بیشتری را به عشق در وجودم احساس می کنم. این عهدی است که در طول زندگیم به آن پایبند خواهم بود. نکته خوبی که در مورد این تعهد وجود دارد این است که کار شما با گذشت زمان راحت و راحت‌تر می شود. مثل هر عادت تازه‌ای، هرچه تمرین شما بیشتر باشد، کشش شما به آن هم بیشتر خواهد شد. امروز من ارتباط فوق‌العاده‌ای با کائنات دارم و کائنات هم متقابلاً هوای مرا دارند و هیچگاه مرا از خودش مایوس نمی کند. درسی از کائنات:
معیار اصلی سنجش خوشحالی، موفقیت و امنیت ما قدرت واقعیمان در همراهی با ارتعاشات پرمهر کائنات است. دلیل احساس ناراحتی، شکست و ناامنی بسیاری از مردم این است که به کلی از یاد برده‌اند شادی، موفقیت و امنیت حقیقی از کجا نشأت می‌گیرد. این که به یاد داشته باشید قدرت حقیقی شما از کجا نشأت می‌گیرد موجب می‌گردد تا با کائنات همراه شده و از معجزه زندگی نهایت لذت را ببرید. از همه مهمتر این احساس و حال خوش شما می‌تواند به رشد و تعالی دنیا نیز کمک کند. شادی و سرور حق مسلم ماست. آنچه مانع حال خوش ما می شود جدایی ما از منبع عشق است. اولین اقدام برای حرکت مجدد به سمت عشق شناخت موانعی است که موجب قطع ارتباطمان با منبع عشق شده اند. ما هر یک به شیوه خاص خود این ارتباط را قطع می کنیم. در برخی موارد ما عشق کائنات را نادیده می گیریم و تنها به ترس‌های جهان بیرون بها می دهیم. خودمان را اسیر ترس‌هایمان می کنیم. ترس‌هایی که حین شنیدن اخبار، حضور در کلاس درس یا انجام کارهای خانه در وجودمان رخنه می کند. ما با هدف دادن به دردهایمان و توجیه آنها از عشق کائنات و کائنات فاصله می گیریم. تصور می کنیم قدرت از منبعی خارجی به ما می رسد. ما قدرت عشق را نادیده گرفته و ایمان خود را فدای ترس‌هایمان می کنیم. در حقیقت ما عشق را به کلی از یاد برده ایم. همانطور که در کتاب دوره‌ای در معجزات آمده وجود احساس ترس در شما به این دلیل است که شما تنها به قدرت و نیروی درونی خود متکی هستید. این پیغام پرمحتوا و بی‌نظیری است. من به خاطر دارم که وقتی برای اولین بار آن را خواندم از شدت هیجان نفسم بند آمد. جدایی از منبع عشق یعنی انکار وجود نیروی قوی‌تر، همان نیروی کائنات، و تنها تکیه بر نیرو و توان خود برای رسیدن به امنیت و آرامش. به محض اینکه شما ارتباطتان را با منبع عشق قطع کنید، توانایی درک و دریافت آرامش، امنیت و هدایت هم از شما سلب می شود. اما لحظه‌ای که با منبع عشق همسو شوید و دیگر تنها به قدرت درونی خودتان متکی نباشید، مسیری مشخص و آشکار سر راه شما قرار می گیرد. حضور عشق در زندگی همواره موجب بیرون راندن احساس ترس از وجود شما می شود و ترستان را از بین می برد. یکی شدن با انرژی کائنات درست مانند رقصیدن با فردی ماهر است. وقتی شما به طرف مقابل خود اطمینان کامل داشته باشید، خود را رها کرده و تنها تسلیم ضرب آهنگ موسیقی می شوید. وقتی شما همراه با انرژی کائنات شروع به رقصیدن می کنید، زندگیتان جریان طبیعی خود را پیش گرفته. توازن و هماهنگی بر آن حاکم می شود. راه حل‌های خلاقانه زیادی به شما الهام می شود و در نهایت شما آزادی و رهایی را تجربه می کنید. داستان زندگی دوستم کارولا نمونه جالبی از تجربه همراهی با انرژی کائنات است. کارولا در خانواده‌ای بزرگ شده بود که به موفقیت بیرونی بیشتر از هر چیز دیگری اهمیت می‌داد. به عقیده آنها هر کس در زندگی میبایست تا آنجا که در توان داشت تلاش میکرد تا به اهداف خودش برسد. در نتیجه او نیز عمیقاً اعتقاد داشت که جان کندن و کار و تلاش مداوم مساوی است با موفقیت. او سالهای زیادی از زندگیش را صرف رشد و توسعه حرفه‌اش نمود و در نهایت موفق شد. با تلاش فراوان، هدایت و رهبری امور و نیز استفاده درست و بجا از سرمایه‌اش، حرفه پر رونقی برای خود
راه اندازی کند. او معتقد بود هرچه بیشتر تلاش کنی و بیشتر جان بکنی، موفقتر، شادتر و سرحالتر خواهی بود. توان و انرژی پایان ناپذیر او موجب شد تا کاری برای خودش دست و پا کرده و آن را به بهترین شکل ارتقا دهد. کاری که بسیار هم عالی و فوق‌العاده به نظر می رسید. اما یک روز درست در اوج موفقیت کاری دچار حمله عصبی شد و همه چیزش به یک باره از بین رفت. او را خیلی زود به اورژانس منتقل کردند و بعد برای بهبودی مجبور شد مدتی را به استراحت سپری کرده و دست از کار بکشد. دنیایی که او می شناخت به آخر رسیده بود. اواسط دوره درمان اتفاق عجیبی برای کارولا افتاد که زندگیش را به کلی و برای همیشه تغییر داد. کارولا یک روز صبح وقتی از خواب بیدار شد از تخت خود پایین نیامد و در همان حالت روی تخت ماند. ناگهان نیایشی را که مادر بزرگش در دوران کودکی به او یاد داده بود به خاطر آورد. آن نیایش یکی از نیایش‌های معروف سنت فرانسیس از قدیسان به نام مسیحی بود. نیایش بدین شرح بود: پروردگارا، مرا وسیله آرامش خیش قرار ده. بگذار تا در هر کجا که نفرت است عشق، در هر کجا که آسیب است عفو، در هر کجا که شک است ایمان، در هر کجا که نومیدی است امید و در هر کجا که غم است شادی درو کنم. پروردگارا، به من نیروی عطا کن تا بیش از آن که در پی آرام شدن باشم در پی تسکین دادن باشم. همانطور که میفهمم فهمیده شوم، همانطور که دوست می‌دارم دوست داشته شوم، چرا که در اعضای بخشیدن است که دریافت می‌کنم و در اثر بخشش است که بخشیده می‌شوم و با مرگ خیش است که در بهشت جاوید متولد می‌شوم. کارولا به هر دلیل احساس کرد که باید آن نیایش را به زبان بیاورد. بعد از خواندن نیایش او از جای خود برخاست تا به سراغ کارهایش برود. اگرچه در آغاز روز اوضاع عادی به نظر می رسید، اما طولی نکشید که همه چیز به یک باره تغییر کرد. او پشت میزش نشسته و مشغول کار با رایانه اش بود که ناگهان ایمیلی بر روی صفحه آن ظاهر شد. ایمیل از طرف یکی از دوستان قدیمی کارولا بود که سالها از هم خبری نداشتند. در آن ایمیل لینکی قرار داشت که به صفحه شخصی من ختم می شد. موضوع ایمیل از این قرار بود: موفقیت امری درونی است. همین جمله توجه کارولا را به خودش جلب کرد و باعث شد ایمیل را باز کند و با کلیک بر روی ویدیویی داخل ایمیل وارد صفحه شخصی من بشود. صفحه‌ای که من در آن راههایی برای دستیابی به موفقیت از طریق تمرین‌های معنوی ارائه می‌دادم. با این وجود کارولا نمی‌دانست چرا آن ایمیل را دریافت کرده، نه مرا می‌شناخت و نه حتی نمی‌دانست چرا روی آن لینک کلیک کرده است. او فقط می‌دانست که صدایی از درونش فریاد می‌زند: ویدیو را تماشا کن. کارولا ویدیو را تماشا کرد و حین تماشای آن احساس کرد که من دقیقاً دارم با او صحبت می‌کنم. روز بعد در حالی که در کتاب فروشی به دنبال یک رمان خاص می‌گشت، کتابی درست جلوی پای او روی زمین افتاد. کتاب معجزه‌گر باشید. در واقع کتاب خود من بود. او با دیدن عکس من روی جلد کتاب بلافاصله مرا شناخت و از این حس تصادف خنده‌اش گرفت. او نتوانست به سادگی از این اتفاق عبور کند. بلافاصله کتاب را خرید و پس از مطالعه تمرین 40 روزه آن را آغاز کرد.
30 روز از آن تمرین 40 روزه گذشته بود که باز هم کارولا حین گشت زدن در فیسبوکش پستی از طرف صفحه شخصی من دریافت کرد. در آن پست اعلام شده بود که من قرار است طی 2 هفته آینده برای سخنرانی به آنجا سفر کنم. با دریافت این پیام کارولا فوراً بلیت خودش را تهیه کرد. کارولا در آن مراسم سخنرانی شرکت کرد و همچنان که ساکت روی صندلی خودش نشسته بود، جلسه پرسش و پاسخ آغاز شد. کارولا تمایل چندانی به دیده شدن یا شنیده شدن نداشت، به ویژه که با این جریان هم تازه آشنا شده بود. اما در این لحظه من از حضار سوال می کنم که چه کسی در این جمع تمرین 40 روزه خودش را به پایان رسانده است؟ کارولا متوجه می شود که دوره 40 روزه تمرین او درست در همان روز به پایان رسیده است. پس بی اختیار دست خودش را بالا می برد و من از او می خواهم که بالا آمده و تجربه خودش را با همه در میان بگذارد. کارولا شروع کرد به تعریف ماجرای خودش و اینکه اصلا روحش هم خبر نداشت که آن ایمیل چگونه از صندوق پیامهایش سر درآورده یا آن کتاب چگونه از قفسه کتابخانه جلوی پایش افتاده یا حتی آگهی فیسبوک چگونه درست 10 روز قبل از ورود من به شهرشان روی صفحه رایانه‌اش پدیدار شده است. او در ادامه صحبت‌هایش گفت که با خواندن این کتاب متوجه شده که باید سبک زندگیش را تغییر دهد و کتاب او را راهنمایی کرده تا تصمیمات جدیدی پیرامون زندگیش بگیرد. او به حاضران در سالن اعلام کرد که می‌خواهد شغل پرتنش خود را رها کرده و دوباره به دانشگاه برود تا این بار در رشته مورد علاقه‌اش یعنی رشته تغذیه ادامه تحصیل دهد. او در ادامه گفت 40 روز قبل بسیار افسرده بودم، اما امروز یقین دارم که طبق گفته‌های شما کائنات هوای مرا دارد. داستان کارولا به من یادآوری می کند که اگر خودمان را تسلیم نیروی کائنات کنیم، کائنات هم ما را به سوی آنچه می خواهیم راهنمایی می کند. لحظه ای که کارولا شروع به خواندن نیایش سنت فرانسیس کرد، در واقع لحظه ای بود که داشت تکیه بر نیروی درون خودش را رها می کرد و ناخودآگاه از کائنات کمک می خواست. هماهنگی، هدایت و فراوانی همواره در اختیار ما قرار دارند. تنها کاری که باید انجام دهیم آن است که در مسیر خود را با انرژی حمایتگر و پرمهر کائنات یکی کنیم. و اگر ما با این انرژی همگام شویم، زندگیمان به رویایی شیرین تبدیل خواهد شد. او هر سال همه ما را به میهمانی بزرگی دعوت می کرد، اما درست 1 ماه قبل از اینکه دعوتنامه ها را ارسال کند، ترس من دوباره جان می گرفت. دائما تصور می کردم که او مرا به این میهمانی دعوت نخواهد کرد. این موضوع را با همسرم، دوستانم و هر کسی که با او حرف می زنم در میان می گذاشتم. دائما با خودم می گفتم او همه را دعوت می کند به جز من. همینطور هم شد. درست همانطور که تصور می کردم او همه را دعوت کرد به غیر از من. من به میهمانی دعوت نشده بودم. خیلی ناراحت شدم. آن حس دوران نوجوانی همان نادیده گرفته شدن را به من القا می کرد. بار دیگر مثل حبابی روی سطح وجودم پدیدار شد. بسیار ناراحت و عصبانی بودم. این ماجرا باعث آشفتگی روح و روان من شد. دوباره افتادم و به همه دوستانم گفتم که چقدر از این ماجرا ناراحتم. آدم بزرگی بودم که مثل بچه‌ها رفتار می کند. 1 روز صبح با احساس افسردگی شدیدی از خواب بیدار شدم.
اولین چیزی که به ذهنم خطور کرد این بود که من آنطور که باید خوب نیستم. من مثل یک غریبه‌ام، اما خوشبختانه در آن بره از زندگیم آنقدر از لحاظ معنوی رشد یافته بودم که به ترسم اقرار کنم و به ماجرا از زاویه دیگری نگاه کنم. با صدای بلند به خودم گفتم: کائنات، ممنونم که به من برای حل این مشکل کمک می‌کنی. از این لحظه این فکر را رها کرده و تصمیم می‌گیرم به جای آن تنها عشق را ببینم. بعد از جای خودم بلند شدم تا به سراغ کارهایم بروم. بعد از ظهر همان روز با یکی از دوستانم برای صرف نهار بیرون رفته بودم. من این موضوع را با او هم در میان گذاشتم، اما او با صدای بلندی خندید و گفت: چی؟ دیوانه شدی؟ معلومه که دعوت شدی. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.